اگه میخوای تازه کارشون رو شروع کنی و خیلی سریع ازش به درآمد برسی، یه سری روش‌ها وجود داره که توی اسلایدهای بعدی میخوام بهت بگم که دونستنش از نون شب هم واجب‌تره. پس بزن اسلاید بعدی، اولین نکته رو ببین. نکته اول، از پلتفرم‌های رایگان مثل دیوار حتما استفاده کن. چند تا سیم کارت بگیر از خودت و دوستانت و توی شهرهای بزرگ که کلی کاربر داره مثل تهران، اصفهان، مشهد و شیراز آگهی تو ثبت کن. با این روشی که بهت میگم، توی عنوان آگهی قشنگ عنوان محصولتو بنویس، مثلا تولید کننده ظروف چوبی آشپزخانه، و توی توضیحات هم چند بار از اون کلمه کلیدی محصول استفاده کن و دلایلی بده که اون مشتریه بیاد شما رو انتخاب کنه. مثلا بگو که ما تولید کننده دست اول هستیم، تخفیف داریم، گارانتی داریم و مواردی از این دست. به هیچ عنوان از دیوار برای جذب مشتریای اولیه غافل نشو. بعد از ثبت آگهی توی پلتفرم‌های رایگان مثل دیوار و شیپور و غیره، حالا وقتشه که بری سراغ ساخت یه پیج اینستاگرام حرفه‌ای. پیج تو بزن، خیلی تر و تمیز، عکس پروفایل خوب، بایوگرافی خوب و هایلایت‌های درست رو اونجا قرار بده، چند تا عکس از محصولاتت اونجا بذار و برو سریعاً سراغ ساخت ریلز های حرفه‌ای که بتونی باهاش فالوورهای اولیت رو بگیری. توی یک ماه هلوش 10 تا 15 تا ریلز در سبک‌های آموزشی، پی او وی، داستان سرایی میسازی که باهاش سریعا بتونی 5 تا 10 تا فالوور هدف بگیری. اینجوری میتونی خیلی سریع پیجتو بیاری بالا. در نهایت کافیه که کسب و کار خودت رو در نقشه گوگل یا همون گوگل مپ و برنامه اسنپ رایگان ثبت بکنی. برای انجام این کار ویدیوشو برات از 0 تا 100 رایگان ضبط کردم. کافیه که این دو تا پست رو توی پیجم ببینی، کامل بهت آموزش دادم.